میدونستی از هر 3 نفری که متقاضی درمان ارتودنسی ان 1 نفر بالای 30 سال سن داره؟ اگه فکر میکنین که ارتودنسی مختص نوجوانا و بچه هاست اشتباه میکنین. تو این ویدیو میخوایم ببینیم که بزرگسالان چجوری میتونن ارتودنسی بکنن. سلام و درود، من دکتر زهیرم و اینجا دنتراپیه. قبل از هر چیز میخوام راجع به چند تا باور غلط درباره درمان ارتودنسی صحبت بکنم. باور غلط اولی که وجود داره اینه که از این سنی به بعد دیگه نمیشه ارتودنسی کرد و ارتودنسی مختص نوجوان‌ها و بچه‌هاست. خب این یه گزاره غلطه. در واقع ارتودنسی درمانیه که مبتنی بر حرکت دندوناست و دندون تقریبا توی هر سنی میتونن حرکت بکنن. درسته شما هر چقدر سنتون بالاتر میره این حرکت سخت‌تر و کندتر اتفاق میفته و در نتیجه پروسه درمانتون هم بیشتر طول میکشه. اما این یه واقعیتی که توی هر سنی دندونا میتونن تحت درمان ارتودنسی قرار بگیرن. باور غلط دیگه‌ای که وجود داره اینه که شما هر چقدر توی سن پایینتری ارتودنسی بکنید درد کمتری رو تجربه میکنید و هر چقدر سنتون میره بالاتر قرار درد بیشتری رو تجربه بکنید. خب از یه لحاظ این جمله درسته. وقتی که شما سنتون پایین‌تره دندوناتون راحت تر تکون میخوره توی فکتون و در نتیجه درد کمتری رو متحمل میشید و با بالا رفتن سن و سخت‌تر شدن و کندتر شدن حرکت دندونا این قضیه سخت میشه. اما در عین حال شما در نظر بگیرید که آستانه درد یک فرد 30 ساله احتمالاً از یک نوجوان 15-16 ساله بیشتره. در نتیجه اگه مجموع شرایط رو در نظر بگیریم دردی که اون نوجوان با اون فرد بزرگسال تجربه میکنن تقریبا تفاوت خاصی نداره و کلا هم درد درمان ارتودنسی غیر قابل تحمل و عجیب غریب نیستش. باور غلط بعدی که وجود داره اینه که ارتودنسی یک درمان صرفا زیباییه. ما یه استاد ارتودنتیستی داشتیم توی دانشگاه، یه خانم دکتری بود که میخواست مهاجرت کنه ایتالیا و میگفتش که توی اروپا بیشتر مردم دنبال درمانهای فانکشنالی مثل ارتودنسی هستن، برعکس اینجا که همه دنبال لامینیت و کامپوزیتن. در نتیجه اگه شما فکر میکنید که ارتودنسی یک درمان صرفا زیباییه اشتباه میکنید. بالعکس یک درمان فانکشناله به شما کمک میکنه که دندوناتون با هم هماهنگ‌تر باشن، میتونه باعث جلوگیری از مشکلات فکیتون بشه و حتی میتونه مشکلات گوارشیتون رو تا مقدار خوبی حل بکنه. تا اینجا ویدیو چطور بود؟ اگه دوستش داشتی لطفاً لایک و سابسکرایب کن و اگه دوستی داری که میخواد ارتودنسی بکنه میتونی لینک ویدیو رو براش شیر بکنی. پس یه سوال مهم اینجا به وجود میاد. الان یه فرد 35 سالم من که میخوام ارتودنسی بکنم، این کارو بکنم یا نه؟ حتما باید این کارو بکنی اگه دوست داری. منتها باید حواست به این قضیه باشه که حتما نیازه که صبر و همکاری و انگیزه خودت نشون بدی تا این پروسه به خوبی انجام بشه برات. در واقع درمان ارتودنسی ممکنه 1 سال، 2 سال، حتی 3 سال طول بکشه. کلی رفت آمد داره، باید هر جلسه چکاپ بشی، کلی درد باید تحمل بکنی. ولی اگه از خودت انگیزه و همکاری نشون بدی این پروسه میتونه ختم به خیر بشه انشالله. یه مسئله مهم دیگه‌ای که بزرگسالان باش درگیرن اینه که موقعیت اجتماعی و شغلیشون اجازه نمیده که اون براکت‌های نرمال رو روی دندوناشون داشته باشن. اینا باید چیکار بکنن؟ برای این افراد یه سری جایگزینا تعریف شده. مثلا اگه شما مشکلات ارتودنتیک خفیف تا متوسط داشته باشید، بسته به نظر ارتودنتیستتون ممکنه بتونید از الاینر استفاده بکنید. الاینر در واقع یک پلاستیک شفاف و نامرئیه که شما روی دندوناتون قرار میدید، به سختی هم دیده میشه و قابل تشخیصه و طی مدتی که نیازه میتونه دندوناتون رو مرتب بکنه. یا مثلا میتونید از ارتودنسی لینگوال استفاده بکنید. در واقع به جای اینکه براکت‌های ارتودنسی روی دندوناتون باشه، پشت دندوناتون کارگزاری میشه که خب دیده نمیشن. پس اگه سال‌هاست که میخواید ارتودنسی بکنید و فکر میکردید به خاطر سن بالاتون نمیتونید این کار رو انجام بدید، وقتشه که این کار رو بکنید. امیدوارم ویدیو براتون مفید بوده باشه. اگر همینطوری بوده لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید. 2 تا ویدیو دیگه به شما پیشنهاد میدم که میتونید ببینید. تا ویدیو بعد، خدا نگهدار.